دقت تمام بمبارون کردیم. انفجار وحشتناک زیر هوا. موتور راست هواپیما رو هدف قرار داده بود و پس‌سوز موتور رو کاملا منفجر. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروز با معرفی یکی از عقابان تیز پرواز ایران زمین خدمت شما هستیم و میخوایم یک روایت فوق‌العاده جذاب، هیجان انگیز و پر از لحظه های مخاطره آمیز رو براتون تعریف بکنم. پس حتما تا پایان ویدیو همراه من بمونید، ولی اگر تا به امروز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو بزنین تا از محتواها و ویدیوهای آینده ما با خبر بشین. حتما لایک هم فراموشتون نشه. و بله، طبق معمول همیشه ما این روایت رو از زبان همین قهرمان بزرگ ایران زمین برای شما بیان میکنیم تا بتونید لحظه به لحظه تمام اتفاقات که ایشون از سر گذرونده رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. پس یه نفس عمیق بکشید و با من وارد این روایت جذاب بشین. ایشون روایت رو اینطور شروع میکنن که میگن جنگ تحمیلی تازه شروع شده بود. همون روزهای اول جنگ حمله کوبنده هواپیماهای بمب‌افکن و شکاری نیروی هوایی به هدفهای مختلف توی خاک عراق جوابی بود به حمله‌های هوایی کور دشمن. منم به عنوان یکی از سربازهای ایران زمین هر روز توی یه مأموریت علیه دشمن باطل شرکت میکردم. یکی از این روزا یه مأموریت بهم دادن تا همراه یکی دیگه از خلبانها تأسیسات نظامی دشمن رو توی منطقه نوپیران عراق بمباران بکنیم. علاوه بر این مأموریت داشتم که بعد از بمباران هدف از هواپیمای شماره 2 جدا بشم و برم برای شناسایی چشمی پادگان زاخو و نتیجه رو برای نقشه‌ریزی حمله‌های بعدی گزارش بدم. توجیهات لازم انجام شد و بعد از ظهر همون روز با یه پرواز 2 فروندی باند پایگاه رو به سمت خاک دشمن ترک کرد. پرواز رو توی ارتفاع کم انجام دادیم. ارتفاعات مرزی رو پشت سر گذاشتیم و راه منطقه مورد نظر رو پیش گرفتیم. هدف توی تیررسمون قرار گرفت. از همدیگه جدا شدیم و طبق همون چیزی که توجیه شده بودیم یورشمون رو شروع کردیم. گلوله‌های پدافند پادگان بی امان به طرفمون شلیک میشد. هدف رو با دقت تمام بمبارون کردیم و با همون سرعت منطقه رو ترک کردیم. دود و آتیش کل پادگان رو گرفته بود. برای آخرین بار هدف رو یه بررسی دیگه ای کردم. بمبارون خیلی خوب انجام شده بود و خوشحال و راضی توی مسیر مشخص شده قرار گرفتم. موقع برگشت طبق برنامه باید پادگان زاخو رو شناسایی میکردم. برای اینکه خطر بیشتر رو به جون نخرم هواپیمای شماره 2 رو توی مسیر برگشت به پایگاه قرار دادم و خودم با یه گردش ملایم ازش جدا شدم و به سمت پادگان دشمن پرواز کردم. باید با دقت وضعیت پادگان رو ارزیابی میکردم. وسایل و تجهیزات مستقر توی پادگان و سیستم دفاعیش از جمله مواردی بودن که باید به دقت میدیدم و گزارش میکردم. بعد از چند دقیقه پادگان رو از دور دیدم. با پرواز بالای سرش محل رو کاملا شناسایی کردم و بعدش به سمت مرز تغییر جهت دادم. حدود 10 مایلی مرز بودم که یهو صدای 2 انفجار وحشتناک زیر هواپیما شنیده شد. کنترلش رو از دستم خارج کرد. ناخودآگاه دستم رفت سمت دستگیره اجک که از هواپیما بپرم بیرون، ولی یه لحظه به خودم اومدم و منصرف شدم. سعی کردم هواپیما رو به هر شکلی که هست کنترلش کنم. با خودم گفتم تا چند لحظه دیگه تو خاک کشور خودم هستم. همه تلاشم این بود که هواپیما رو بکشونم داخل خاک میهن.
یه نگاهی به نشون دهنده موتورها انداختم و دیدم وضعیتشون قابل کنترله و برای ادامه پرواز یه جورایی مناسبه. خیالم تا حدی از بابت موتورها راحت شد و حس کردم از این نظر خطری هواپیما رو تهدید نمیکنه. فرامین هواپیما رو تکون دادم. مشکل کلی نداشتم. صداهای هواپیما از بدنه هواپیما شنیده میشد و وضعیت طوری بود که نمیشد باهاش راحت پرواز کرد. باید سرعت رو کم میکردم تا از خطرهای بعدی جلوگیری بشه. با کم کردن سرعت شرایط بهتر شد. ارتفاعات مرزی جلوی روم بود. از دیدنشون یه خوشحالی و شادی خاصی تو چشام موج میزد. خودم رو به مرز رسوندم. دیگه نگرانی نداشتم. حس میکردم خطر اصلی رو پشت سر گذاشتم و میتونم هواپیما رو برگردونم به پایگاه. بعد از تماس با هواپیمای شماره 2 که نزدیک پایگاه بود فهمیدم کمبود بنزین بهش اجازه نمیده برگرده و همراه هم باشه. اما تنهایی مسیر پایگاه رو پیش گرفتم و بدون اینکه حالت اضطراری رو اعلام بکنم خودم رو به باند پایگاه رسوندم. هواپیمام شرایطش طوری بود که میشد کنترلش کرد و منم بدون مشکل بزرگی روی باند نشوندمش و متوقفش کردم. بعدش به سمت آشیانه تاکسی کردم و هواپیما رو بردم محل آشیانه. دوستان بعد از اینکه از هواپیما پیاده شدم من رو دوششون گذاشتن و با ابراز احساسات و صلوات و شعار و این حرفا حرکت کردن. با اصرار زیاد بالاخره من رو گذاشتن روی زمین. رفتم سمت هواپیما. واقعا که معجزه شده بود. موشک زمین به هوای دشمن موتور راست هواپیما رو هدف قرار داده بود و پسسوز موتور رو کاملا منفجر کرده بود. ترکش‌های موشک باعث انفجار مخزن سوخت خارجی و شکستن سطح خیلی مقاوم سرعت شکن هواپیما شده بود. همینطور بدنه و سکان عمودی و افقی و سطوح محافظ سیستم‌های هیدرولیک هم کلی آسیب دیده بودند. خدا رو شکر با لطف و عنایت خدا تونستم یه فروند از هواپیماهای شکاری ایران رو به میهن عزیز برگردونم. 2 ماه بعد از این اتفاق یه روز صبح پاییزی مأموریت پیدا کردم که توی یه دسته سپروندی نیروهای عراقی رو توی منطقه پنجوین بمبارون بکنم. بعد از توجیهات لازم همگی آماده پرواز شدیم. همون موقع خبر رسید که یکی از هواپیماهای شکاری توی مأموریت برون مرزی دچار سانحه شده. مأموریت ما معلق شد و تا ظهر اون روز همه چیز تحت شعاع رسیدگی به کارهای اون سانحه قرار گرفت و حتی احتمال داشت مأموریت کلاً لغو بشه. یادم است که اون روز برای نهار چند تا مهمون داشتیم. برای اینکه پیششون باشم و نهار بخورم رفتم خونه. موقع غذا خوردن تلفن زنگ زد و من رو برای انجام مأموریت به فرماندهی خواستم. با خونسردی و عذرخواهی از مهمونا خداحافظی کردم و رفتم پیش دوستان برای اجرای عملیات. دلشوره خیلی عجیبی داشتم. با اینکه تصمیم گرفته شده بود که مأموریت انجام بشه ولی من عملیات رو توی اون روز به صلاح نمیدونستم. اما با توکل به خدا و بعد از چک کردن همه چیز از زمین بلند شدیم و به سمت هدف پرواز کردیم. از روی جنگل‌های گلابی توی منطقه سردشت رد شدیم. مرز رو پشت سر گذاشتیم و وارد فضای شرق سلیمانیه شدیم. تصمیم داشتیم دشمن رو از غرب به شرق مورد حمله قرار بدیم. از همون لحظه ورود به خاک عراق آتیش سنگین پدافندهای دشمن رو از دور می‌دیدم. به نظر می‌رسید اونا منتظر ما بودن. بدون توجه به تهدیدها به مسیرمون ادامه دادیم و نزدیک هدف آرایش تاکتیکی گرفتیم. نیروهای دشمن قشنگ دیده می‌شدن. توی این لحظه با حمله بی‌امان ما بمب‌ها روی دشمن ریخته شد. یکی از هواپیماها با فریادهای هشدار دهنده منو متوجه موشکی کرد که داشت به سمتم میومد. یه گردش تند رو شروع کردم ولی دیگه دیر شده بود. موشک خورد به هواپیما و با یه تکون خیلی شدید پرتابش کرد سمت بالا. بعد از چند لحظه کنترل هواپیما از دستم خارج شد. اما با توجه به سابقه و تجربه قبلی که از خوردن موشک داشتم کاملا خونسردی خودم رو حفظ کردم و هواپیما رو توی کنترل خودم درآوردم. به طرف شهر مریوان به مسیرم ادامه دادم و لیدر دسته پروازی رو از وضعیتم باخبر کردم. با عبور از مرز و ورود به خاک کشورمون هواپیما رو به ارتفاع بالاتر بردم و از هواپیمای همپروازم خواستم بیاد پیشم و هواپیمام رو بررسی بکنه. لیدر دسته بعد از اینکه بهم ملحق شد هواپیما رو چک کرد و گفت فعلا وضعیت عادیه. مطمئن بودم خیلی خسارت دیده و هدف لیدر فقط اینه که آرامش و خونسردی من رو حفظ بکنه. خودم رو سپردم دست خدا و به پروازم به سمت پایگاه ادامه دادم. به هر صورتی که بود هواپیما رو روی باند فرود آوردم.
بعد از اینکه باند رو تخلیه کردم متوجه شدم که هواپیما اصلا قابل تاکسی کردن نیست و چرخ دماغه هواپیما کلا کار نمیکنه. هواپیما رو همونجا خاموش کردم و از کابین اومدم بیرون. با دیدن هواپیما فهمیدم موشک دشمن هر دو تا موتور هواپیما رو هدف قرار داده و باعث شده اگزوز موتورها کلا صدمه ببینه. محفظه چتر دو منهدم شده بود و چتر هم پرت شده بود بیرون. همینطور سکانهای عمودی و افقی زیر بال بدنه هواپیما به خاطر ترکشهای زیاد سوراخ شده بودند و سکان عمودی هواپیما به دلیل خسارت زیاد از کار افتاده بود و دیگه نمیشد باهاش هواپیما رو کنترل کرد. وضعیت عجیبی بود. این هواپیما با هر حساب کتاب و معیاری باید سقوط میکرد و فقط به لطف بیپایان خدای یگانه باعث نجات من شده بود. روی این رویداد هم مثل همیشه لطفای خاص خدا از یه سانحه حتمی جلوگیری کرد و جون یه سرباز رو حفظ کرد. اما بریم سراغ معرفی این قهرمان سرافراز ایران زمین، امیر سرتیپ یا تیمسار خلبان سید اسماعیل موسوی. ایشون در سال 1331 در محله اختیاریه تهران چشم به جهان گشودن و اشتیاق پرواز باعث شد که در سال 1350 وارد دانشکده خلبانی نیروی هوایی بشن و قدم بذارن توی مسیر حرفه‌ای نظامگری. ایشون بعد از سپری کردن دوره‌های مقدماتی توی ایران برای تکمیل مهارت‌های خلبانی به ایالات متحده آمریکا اعزام میشن. اول دوره آموزش زبان انگلیسی رو پشت سر میذارن و سپس تا سال 51 تا اواخر سال 53 دوره‌های تخصصی پرواز رو توی پایگاه‌های هوایی کرک واقع در شهر سلما در ایالت آلاباما طی میکنن. بعد از 16 ماه آموزش فشرده در آمریکا به وطنشون برمیگردن و با توجه به استعداد و انتخاب اولیه برای پرواز با جنگنده F5 تایگر برگزیده میشن و دوره‌های رزمی هواپیما رو توی پادگان دسفول به پایان میرسونن. در بهمن 1353 ایشون به عنوان خلبان شکاری به گردان 62 شکاری در پایگاه بوشه منتقل میشن و تا سال 1356 در این پایگاه خدمت میکنن. در سال 1356 به پایگاه هوایی تبریز منتقل میشن که دورانی براشون اونجا آغاز میشه که با روزهای انقلاب همراه میشه و تا سال 1362 توی این منطقه خدمت میکنن. تیمسار موسوی که 7 سال دوران خدمت خودش رو قبل از انقلاب سپری کرده بود، در سالهای بعد از انقلاب و دوران جنگ تحمیلی پله‌های ترقی رو یکی پس از دیگری میگذرونن و مسئولیت‌های عملیاتی گوناگونی رو از پایین‌ترین رده‌ها آغاز میکنن و با تکیه بر تجربه و مهارت خودشون تا بالاترین سطوح فرماندهی از جمله معاونت عملیات نیروی هوایی ارتش پیش میرن. امیر موسوی در سال 1382 به قرارگاه پدافند هوایی خاتم الانبیا منتقل میشن و توی سمت‌هایی همچون معاون عملیات، بازرسی و پدافند غیرعامل به میهن خدمت میکنن و سرانجام در سال 1385 پس از 35 سال خدمت صادقانه و حضور در مأموریت‌های خطیر هوایی به درخواست خودشون با افتخار بازنشسته میشن. امیدوارم که با معرفی این قهرمان ایران زمین من تونسته باشم نظر شما رو جلب بکنم. حتما برای من نظراتتون رو بنویسین. حتما به من بگین که آیا این قهرمان ایران زمین رو میشناختین یا از طریق کانال زاغ مدیا با ایشون آشنا شدید. حتما نظراتتون و میزان رضایتتون از این ویدیو رو برای من بنویسین و اگر هم دوست داشتین این ویدیو رو برای دیگران هم اشتراک گذاری کنید، بفرستین تا دیگران هم با این قهرمان میهن آشنا بشن. اینجا زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم.